درود فراوان، فرهاد خلج هستم و نکته دیگه از اپلیکیشن SMBWay. بحثی که امروز میخوام با شما صحبت کنم تولید محتواست. تولید محتوا مهمترین عنصر تمام کسب و کارهای امروز هست. حتی به اون لقب پادشاه قصر 21 رو دادن و در اپلیکیشن SMBWay روال تولید محتوا تا اونجا که ممکنه ساده سازی شده. شما وقتی یک عکسی رو در برابر کالا، محصولات و خدماتتون یا پروژهاتون وقتی میخواید نشر بکنید، این اشکال در خیلی از سایت ها و نرم افزارهای مختلف وجود داشته که بعد بیاید نمیدونم با فتوشاپ یا نرم افزارهای شبیه به اون رو ریسایز بکنید، لوگوتون رو روی اون قرار بدید که مثلا کسب و کار دیگه نیاد عکس شما رو استفاده بکنه و این فرایندها وقتگیر بوده. در سیستم SMBWay و اپلیکیشن SMBWay وقتی شما یک عکسی رو میخواید منتشر بکنید، به طور اتوماتیکوار نرم افزار خودش سایز مورد نظر رو از عکس شما ریسایز میکنه، اون حجمی که بتونه با سرعت‌های کم و پایین هم قابل دسترس باشه و اون لوگوی شما یا برند شما رو روی اون عکس به اصطلاح استمپ میکنه، میچسبونه که کسی دیگه از اون محتوای شما استفاده نکنه. در مورد اینکه این اپلیکیشن همیشه در دسترس شماست و وقتی که محصولی رو میخواید تهیه بکنید یا یک پروژه‌ای رو دارید انجام میدید، میتونید به راحتی با گوشی موبایلتون عکس بگیرید و اون رو به اشتراک بذارید. ما سعی کردیم در این اپلیکیشن روال تولید محتوا رو ساده سازی بکنیم، چون معتقد هستیم تولید محتوا امروز مهمترین عنصر تبلیغاتی شما در کسب و کارها خواهد بود. من در مورد بحث تولید محتوا باز هم با شما صحبت میکنم. فعلا شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.